رفتن به کشورهای کفری بر شما ثابت است، مثلا یک نفر امریکا میره یا فرانسه میره یا شوروی میره یا هر کشورهای کفری که میره، اونجا حکم طاغوت است، یعنی اونجا حکم الله تطبیق نمیشه. الله متعال میگه فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. او کسی ایمانش قبول میشه که اول باید به کافر شوه، به طاغوت کافر شوه. حالا وقتی که یک نفر در کشور خارجی میره، این خب میگه من تابعیت میگیرم، اینجا به طاغوت کافر شد یا رفت به طاغوت ایمان آورد، تابع از او شد، پیروی از او کرد. الله میگه باید از او اطاعت نکنی، از او مخالفت بکنی. این حال اصلا رفتن در این کشورها و زندگی کردن در این کشورها حرام است و کسی که تابعیت میپذیره ایده کفر داخل میشه. اصل این همی قسم است. حالات استثنایی است که مثلا یک نفر زندگیش در یک جای در خطر است، مثل صحابه در مکه مکرمه اینا را میکشتن، گیر می آمدن میکششانه. این حال این دیگه به خاطر ازی که مرا میکشه، متوجه هستی؟ این مرا میکشه، به این خاطر رسول الله هم بهشان گفت شما برین در حبشه، در حالی که اونجا مثلا نظام اسلام نبود، رفتن اونجا در مملکت دیگه به خاطر نجات جان خود اونجا رفتن. این حال اگر یک کسی به خاطر ازی که مثلا زندگیش در خطر است میره و یا مثلا برای تداوی میره موقتی، یا کسی مثلا میره موقتا زندگیش مثلا موقت در خطر است، پس آن میفهمه که نه در خطر نیست، پس اونجا وقتی که میره اصلش ناروا هست و تابعیت گرفتنش کفر است، این بدون شک. مثلا امروز اینال زیادی هستن همین باشه. اینمی مهاجرتی که میکنن به اساس چی میکنن؟ مثلا یک کسی موقتا برای درس میره، یک علمی که در اینجا نیست میره از اونجا علم استفاده میکنه، یا مثلا دکتر اینجا نیست میره اونجا برای موقت که تداوی بکنه، یا یک کسی برای تجارت میره، یا میره به خاطر دعوت اسلامی میره. اما یک نفر هیچ چیزا را نداره، شوقکی میره، والا اونجا زندگی خوبش است و فامیل خود اونجا این برای دیگر روز با سال کنی که بچهش خودش نصرانی شده، دیگر روز ببینی که دعوت چخش کردن، باز از اون کشیدش، باز به که من رفتم با دروغ یا دیویا خدا قطع دادم، خوب دروغ راستیش کشید دیگه کافر شدی دیگه. نه از این خاطر اصل رفتنش ناروا هست، حرام است و تابعیت گرفتن کفر است و تابع شدن از او، چرا که اونجا نظام های طاغوتی است که ضد شریعت الله است و شریعت الله و حکم الله رو اونجا تطبیق نمیکنن. در حالات استثنایی که مثلا زندگی که از خطر باشه یا چند حالاتی که علما گفتن اگر میکنن دیگه. این حالت رو از کمی 20 سال پیش 30 سال پیش مردم هم میگفتیم که تمی امریکایی‌ها کار نکنین، ترجمانی نکنین که شما را کافر میسازه، یا میرفتن به خاطر پیسه کردن. حال اونها میرن مجبور هستن دیگه راه ندارن، اونم کفر امریکا را قبول کنه و بره بگه که چطور است. سابق که میفتیم نکنین، میفهمیم ما هوشیار هستیم میکنم پیسه پیدا کنم، حالا پیسه پیدا کرد در وطن خود زندگی کردن نمیتونه، بعد از خود در بلا انداخت. این حال چرا عاقل کند کاری که بارارت موفق بشید. شهروندی گرفتن در کشورهای کفری است برای کسانی که برای مهاجرت رفتن، در کشورشان مشکلات دارند. به طور مثال واضح سریع بگیم، امروز مثلا یک زن تاجیک در تاجیکستان نمیتواند با حجاب کامل زندگی بکند، اما در روسیه خیلی راحت میتواند زندگی بکند. به همین خاطر گرفتن شهروندی روسیه برای کسانی که به خاطر دینشان فرار کردن، به خاطر اسلام، به خاطر تبلیغ دین، نیتتان رو همیشه دعوت بگذارید. چون ببینید که سفر کردن و اقامت کردن در بلاد کفر الا برای کسی که دعوت هست، برای کسی که برای تجارت میره، برای کسی که برای تداوی میره، مریض است، بیمار است، برای علاج میره، غیر از این برای کسی دیگری جایز نیست. پس نیتتان رو همیشه دعوت در راه الله سبحانه و تعالی. همیشه این دعوت این نیست که صبح تا شام برید مثلا در کوچه و خیابان مردم رو به اسلام دعوت بکنید. با اخلاقت، با رفتارت، ولو در هفته یک روز تو اختصاص بدی، در هفته یک ساعت تو اختصاص بدی برای تعلیم دین، فرزندان تو تعلیم دین بدید، در مسجد بری خدمت بکنی، با یک غیر مسلمانی علم نداری، با اخلاقت، با رفتارت میتونی مردم رو دعوت بکنی. چه بسیارن کسانی که به سبب اخلاق و رفتار یک مسلمان متاثر شدن و به دین اسلام گرویدن. پس بعضی هستن در کشور خودشان ولو که کشور اسلامی است چنان با مشکلاتی گرفتار هستند که در کشور کفری گرفتار نیستن. به خاطر همین برای انسان جایز است که در کشور کفری اقامت بکنه، حتی تابعیتش رو بگیره. اما الان اینجا مثلا شما رفتید تابعیت یک کشور رو گرفتید، در اونجا یک سری قوانینی هست، یک سری نظام‌هایی هست که از شما میخوان که این نظام، بعضی کشورها
شرط نمیگذارن این رو، اما در بعضی از کشورها شما بری بعد یک سری قوانین رو، یک سری احکام اون کشورها رو قبول بکنی، اونها رو تایید بکنی، امضا بکنی. این انسان درست است که شاید بعضی از بنود این قوانین مخالف دین و مذهب ما باشه، ما نباید که اون قوانین رو، اون بنود رو بر اسلام ترجیح بدیم، بر شریعت قرآن و سنت ترجیح بدیم، بر شریعت اسلامی ترجیح بدیم. این مخالف عقیده ولا برا در اسلام است. اما احترام گذاشتن به قوانین و نظام‌هایی که در اون مخالفتی با دین نیست، مخالفتی با شریعت نیست، هیچ اشکالی نداره. به طور مثلا در آلمان در خیلی از مدارس دخترها رو مجبور میکنن که مثلا شنای مشترک باشه با پسرها، در ورزش‌های مشترک شرکت بکنن، در کلاس‌هایی که تعلیم جنسی از شرکت بکنن. به بهانه‌های مختلف می توانید که شما دخترانتون رو، فرزندانتون رو در این کلاس‌ها نگذارید. مثلا یک برادر مسلمانی گفتم خب چطور کردی مثلا دخترت رو نگذاشتی؟ گفت مثلا یک برگه از دکتر گرفتم که این حساسیت داره مثلا با آب، با کلور مثلا میترسه از آب. این سبب شد که مثلا دخترمو نگذارم. یعنی و این رو هم در نظر بگیرید، هر وقتی که زندگی کردن در یک کشور اسلامی برایتان میسر شد، بدون معطلی باید آن کشور رو ترک بکنید. و انسان، این هجرت اصل این است. هجرت این است که انسان از یک کشوری که در او کفر است، ظلم است، ستم هست، به یک کشور دیگر که در اونجا آزادی دینی انسان دارد. مثلا رسول الله صلی الله علیه و سلم صحابه را از مکه که مشرکین در اونجا حاکم بودند به حبشه فرستاد. در اونجا کدام پادشاه مسلمانی نبود. البته نجاشی مسلمان شده بود، بعداً مسلمان شده بود، حتی در اون وقت مناظره کردن با جعفر و یارانش به اسلام گرویده بود، اما پنهان کرده بود. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتن در اونجا پادشاه عادل است. نگفتم اونجا کشور اسلامی است، گفتم پادشاه عادل است. مسلمان‌ها در اونجا میتوانستن آزادانه عبادات خودشان را انجام بدن، به خاطر همین صحابه در اونجا رفتن. اما بعد از اینکه مدینه به عنوان یک مرکز اسلامی، یک شهر اسلامی و مکه فتح شد، بعد از اون دیگر هجرت از سرزمین اسلام به سرزمین کفر ممنوع قرار گرفت. اما امروز متاسفانه بعضی حکومت هایی که در سرزمین های اسلامی حاکم هستند، وضعیتشان از حکام کشورهای کفری بدتر است. از ظلم و ستمی که به مسلمان ها روا می‌دارن، حجاب رو ممنوع کردن، ریش رو ممنوع کردن، مساجد رو ممنوع کردن. مثلا شما در روسیه فرزند دادستانی میتونه بره مسجد نماز بخونه. در تاجیکستان از زیر 18 سال مسجد رفته نمیتونه، بالای 18 سال هم بره. روزی که مسجد رفت، فردا یک مأمور دولت پشت سرش هست که این چرا مسجد رفت. در مورد تکفیر علما فرمودن، بله متاسفانه این یکی از بدبختی‌های اینها است که صفت این هاست که رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان کرده بودن و امروز ما داریم سبحان الله این معجزه سنت نبوی رو داریم به چشم خودتون میبینید که یکی از صفات خوارج چی است؟ یترکون اهل الاوثان و یقتلون اهل الاسلام. بت پرستا و مشرکین را میگذارند و مسلمان ها را میکشند. اینها ببینید که تا حالا دیدید که این دوایش رفته باشن مثلا یک ملای رافیزی رو کشته باشن، یک کشیشی رو کشته باشن، یک کافری رو کشته باشن، یک جنرال ناتو آمریکایی رو در افغانستان کشته باشن، یا یک منافق بزرگی رو کشته باشن؟ کیا رو کشتن؟ علما رو کشتن، دعوتگران رو کشتن. کیا رو تکفیر میکنن؟ علما. شیخ صالح پرده رو، مولانا عبدالحمید و شیخ شهید مولانا مجیب الرحمن انصاری و دیگران رو تکفیر میکنن. اینها با کفار کاری ندارن، با منافقین، با مشرکین کاری ندارن، هم و غمش مسلمان ها هستن و در پی تکفیر اونا هستن. و این پیشگویی رو به اصطلاح رسول الله صلی الله علیه و سلم و ما ینطق عن الهوا، از هوا و هوس پیامبر سخن نمیگویند، این هو الا وحی یوحی، وحی شده بود بر پیامبر صلی الله علیه و سلم که در آخر زمان همچین گروهی هستن خوارج که این صفتشان است که مشرکین و کفار رو میگذارن و مسلمان ها رو میکشن.